25 سال از کنفرانس معروف برلین میگذره. یکی از عاملین اعتراضات اون دوره امروز مقابل شما نشسته و میخواد حقایق رو با شما بالاخره در میون بذاره تا هر سوالی دارین پاسخ بگیره. امروز میخوام براتون روایت درونی کنفرانس برلین رو ارائه بدم. شادی امین هستم. در برنامه ولتاژ این بار میخوام پاسخ بدم به معمای کنفرانس برلین. بشتابید، این تنها دفعه است که پس از 25 سال میخوام مفصل و سر فرصت به تمام ابعاد این کنفرانس بپردازم و پرده از حقایق تاریخی اون بردارم. کنفرانس برلین نه یک شورش یک لحظه‌ای در سالن، بلکه یک برنامه سازماندهی شده بود در اعتراض به چی ما رفتیم راستی اونجا؟ اصلا چرا رفتیم؟ خب اینا یه عده رو از ایران دعوت کردن، یه عده هم تو خارج بودن، می‌خواستن با هم یک کنفرانس فرهنگی برگزار کنن. ما رفتیم اونجا کنفرانس رو به هم زدیم، باعث شدیم یه عده هم دستگیر بشن. اصلا این کنفرانس چی بود؟ کی برگزارش کرده بود؟ ما کی بودیم؟ من هزاران صفحه اسناد و آرشیو اون دوره رو دارم که امروز هم از برخیش برای اثبات حرفام استفاده خواهم کرد. اولین بار که از این کنفرانس خبردار شدم با این فکس بود. این فکسی بود که به دست من رسیده بود که در اون نوشته شده که کنفرانسی قرار برگزار بشه در برلین. ساعتش نوشته شده که در روز یکشنبه 9 آپریل، 8 آپریل و 7 آپریل، در واقع جمعه تا یکشنبه، این مراسم قراره در خانه فرهنگ‌های جهان در برلین برگزار بشه. کسانی که دعوت کننده این کنفرانس عنوان شدن در بخش همکاران در آلمان، ما به اسم احمد عزیزی سفیر جمهوری اسلامی در آلمان برمیخوریم. این کنفرانس از سوی وزارت اقتصاد و وزارت امور خارجه آلمان با همکاری بنیاد هاینریش بول که بنیاد فرهنگی سیاسی حزب سبزها هست برگزار شد. تا اینجاش به نظر میاد که یک کنفرانس فرهنگیه. عده‌ای نویسنده و روزنامه نگار و فیلسوف و فعال حقوق زنان و وکیل و حقوقدان و غیره از ایران دعوت شدن تا بیان و نظراتشون رو مطرح کنن. سال 2000 است. تیتر کنفرانس هست ایران پس از انتخابات مجلس. اگه یادتون باشه مجلس ششم در واقع انتخاباتش صورت گرفته بود و در مورد دینامیسم رفرم و اصلاحات در جمهوری اسلامی قراره صحبت بکنن. عکس خاتمی روی بروشوره. چرا این کنفرانس برگزار میشه؟ ببینید، حزب سبزها نزدیک به 2 ساله که اومده سر کار با حزب سوسیال دموکرات. حزب سبزها از احزابی بود که قبل از اینکه بیاد سر کار شعارش بود بستن سفارت‌های ایران به عنوان لانه جاسوسی. حالا حزب سبزها اومده سر کار، وزیر امور خارجه سبز هست از رهبران حزب سبز و سفر میکنن به ایران، وارد قرارداد میشن. چی بهتر از این که بگه این ما نیستیم که عوض شدیم، حکومت ایران است که عوض شده. اصلاح طلبان اومدن سر کار، اینا خواهان آزادی هستن، اینا در واقع دارن رفرم و اصلاحاتی در اون سیستم ایجاد میکنن که این سالها خاص ما هم بوده. این کنفرانس برای توجیه افکار عمومی آلمانی بود در وهله اول. در عین حال تقویت جناح اصلاحات در افکار عمومی ایرانیان در خارج از کشور هدف این کنفرانس بود. به همین دلیل سفارت جمهوری اسلامی به بسیاری از کسانی که آدرسشون رو در آلمان داشته و به نظرش مهم بوده تو این کنفرانس شرکت کنن دعوتنامه فرستاده بود. خیلی هم از شهرهای مختلف اومده بودن. تصویر من از این کنفرانس به محض اینکه این فکس رو دریافت کردم این بود که نمی شود
اجازه داد در آلمان کنفرانسی برگزار بشه، صدای اپوزیسیون تبعیدی خاموش بشه، صدای سومی که کل جمهوری اسلامی رو زیر سوال میبره و خواهان سرنگونی این نظام هست خفه بشه و تصویری که ارائه میشه این باشه که یه عده طرفدار اصلاحاتن در ایران و همه چی داره خوب پیش میره، آزادی بیان هم داره، حتی میان خارج از کشور بحث میکنن برمیگردن، هیچ مشکلی هم نیست. این تصویری بود که دولت آلمان میخواست به افکار عمومی بده و اصلاح طلبان میخواستن به پشتوانه این سیاست در ایران سیاستشون رو تقویت بکنن. در واقع جدال قدرت بین اصلاح طلبان و به اصطلاح اصولگرایان در جریانه و دولت آلمان داره در واقع جهت میگیره، میدونه چی رو میخواد تقویت کنه. ما هم میدونیم برای چی میریم اونجا. ما میریم اونجا که بگیم دروغ میگید، هنوز در ایران دانشجویان کشته میشن، هنوز پاسخی برای دادخواهان قتل‌های موسوم به قتل‌های زنجیره‌ای داده نشده، هنوز جنایات دهه 60 پرونده گشوده و بازی است، هنوز ما تبعیدیان صدامون شنیده نشده، دلایل تبعید ما هنوز به بحث در چنین سالن‌های کنفرانسی گذاشته نشده و شما نمیتونین رو همه اینا سرپوش بذارین و بیاین تصویری دروغین از اون جامعه ارائه بدین و حتی توجه نکنین به ایمیل هایی که ما فرستادیم و از شما خواستیم. 200 ایمیل در همون دوره اوایل شکل‌گیری اساساً روابط و کامیونیکیشن دیجیتال بود. 200 ایمیل رفته بود برای مسئول هاینریش بول و رئیس و از طرفی برای خانه فرهنگ های جهان که خواسته بودن که این پنل ها و این گفتگوها باز بشه، اپوزیسیون تبعیدی، کانون نویسندگان در تبعید در این بحث ها دخالت داده بشه. همه رو بی تفاوت ازش گذشته بودن. چرا؟ چون مشاورین ایرانی آنها من جمله بهمن نیرومند به اینا گفته بودن اپوزیسیون ایرانی هم پشت اصلاحاته، خیالتون راحت باشه، بی سر و صدا به بهترین وجه این کنفرانس برگزار خواهد شد. اشتباه محاسبه. حساب نکرده بودن که ما امکان نداره اجازه بدیم که بدون شنیده شدن صدای ما چنین کنفرانسی به سادگی برگزار بشه. به محض اینکه این فکس رو دریافت کردم و دیدم احمد عزیزی هم جزو برگزار کنندگانه، یعنی سفارت جمهوری اسلامی، تماس گرفتم با دوستانم در برلین. اون موقع من خودم هم برلین زندگی میکردم. دوستان زنم با 13 فعال زن جلسه‌ای تشکیل دادیم و در اون جلسه تصمیم گرفتیم که به اسم زنان ایرانی تبعیدی علیه بنیادگرایی با اتخاذ روش‌های مسالمت‌آمیز و به نوعی که بتونه صدای ما رو برسونه در این کنفرانس اعتراض کنیم. حالا تصمیماتی که گرفتیم چی بود؟ من جمله این که عده‌ای با چادر به روی سن برن، چادرهایی که درون شعار نوشته شده و برن روی سن و این چادرها رو در بیارن و بگیرن دستشون و روی این چادرها به زبان آلمانی قوانین ضد زن درون جمهوری اسلامی نوشته بشه. این کار هیچگاه انجام نشد چون اساساً ما به روی سن نتونستیم بریم. اینا رو بعداً تعریف میکنم براتون. به هر شکلی مجموعه شکل گرفت، بیانیه آماده شد و تصمیم گرفتیم که به کنفرانس بریم. نیروهای دیگه ای هم در همون موقع علیه این کنفرانس فراخوان داده بودن، اعلام تظاهرات در بیرون سالن کرده بودن و عده دیگری تصمیم گرفته بودن شرکت کنن و در بحث ها نظراتشون رو مطرح کنن. دعوت شدگان این کنفرانس
به ترتیب نام چه کسانی بودند؟ به ترتیب علی افشاری، علیرضا علوی تبار، حمیدرضا جلایی پور، محمود دولت آبادی، حجت الاسلام یوسفی اشکوری، اکبر گنجی، جمیله کدیور، مهرانگیز کار، کاظم کردوانی، شهلا لاهیجی، خدیجه مقدم، چنگیز پهلوان، فریبرز رئیسانا، منیر روانیپور، عزت الله صحابی، محمد علی سپانلو و شهلا شرکت بودند. در واقع یک طیفی از کسانی که مدافعین حکومت هستند در اون دوره، چه در قالب تشکل‌های دانشجویی چه به عنوان روزنامه‌نگار، تعلق دارن به طیف اصلاحات رو در کنار عده‌ای نویسنده و یا کسانی مثل خانم کار و شهلا لاهیجی به این کنفرانس دعوت کردن. برای ما همین بحث این بود که بالاخره ما موقع سخنرانی کی اعتراضمون رو بیان بکنیم. برای ما متفاوت بود حضور کسی مثل خانم کار با اکبر گنجی. خب ترکیب رو فهمیدین چیه. در عین حال قراره که احمد عزیزی سفیر ایران بیاد و اساساً خوش آمد بگه. بعد از اینکه ما اولین بیانیه‌مون رو عنوان کردیم متوجه شدیم که برنامه کنفرانس عوض شده. در واقع به جای اینکه احمد عزیزی بیاد برنامه حذف شده. از طرف رئیس هاینریش بول قراره که خوش آمد گفته بشه. ما میبایست در روز اول حضور جریان سومی که نه اصلاح طلب است و نه با جمهوری اسلامی به هر طریقی خواهان مراوده و همکاری است، باید اینو نشون بدیم. باید نشون بدیم اپوزیسیون تبعیدی وجود داره که جنایات جمهوری اسلامی رو از روز اول نقد میکنه. 21 سال گذشته. و تأکیدمون روی این که از اعدام‌های روز اول بالای پشت بوم رفاه رو باید در این کنفرانس فریاد بزنیم و اجازه ندیم جریان اصلاح طلبی جوری وانمود بکنه که گویا تازگی‌ها با چند دستگیری و قتل سیاسی کشتار اینها شروع شده. ما میخواستیم بگیم تاریخ جنایات جمهوری اسلامی به همان روز اول سر کار آمدنش گره خورده. میخواستیم بگیم ما قبل از اینکه جریان اصلاح طلبی وجود داشته باشه توسط بخش زیادی از این اصلاح طلبان در همون دوره سرکوب شدیم، رفیقامون اعدام شدن، مورد بازجویی قرار گرفتن، مجبور به ترک کشور شدیم، جوانی و زندگی و خانواده هامون رو گذاشتیم و اومدیم و شما نمیتونید صدای ما رو خفه بکنید. حق ما بود؟ قطعاً بود. اعتراض حق ما بود؟ قطعاً بود. حق اعتراض برای هر انسانی محفوظه. در یک کشوری داشتیم زندگی میکردیم که تجربه فاشیسم رو از سر گذرونده بود. مگه میشد از ما بخواد فراموش کنیم؟ در میانه بحث ها پیشنهادی مطرح شد مبنی بر این که یک نفر بلند شه و تقاضای 1 دقیقه سکوت در آغاز کنفرانس برای کشته شدگان 21 سال حکومت جمهوری اسلامی بکنه. ما با این 21 سال گفتن نشون میدیم که طیف بسیار وسیع از این رژیم و تمام اعوان و انصار اصلاح طلب و غیر اصلاح طلبش زخم خورده است، آسیب دیده است و روی این صحنه مسخره نمایشی شما جایی پیدا نمیکنه. عکس کشته شده های اون سالها رو چاپ کردیم که بریزیم کف زمین و ریختیم که به اون کسایی که با سکوت میان خیلی آدم های فریخته هستن، کت دامنا و کت شلواراشون رو میپوشن، خوش رنگترین کراواتاشون رو میزنن تا بیان در این کنفرانس ها مؤدب بشینن و وحدت ملی تجربه بکنن.
بگیم شما دارید از روی این خونه ها رد میشید. اکسیون دیگه ای که داشتیم این بودش که یک نفر با کفن نمادین خونین جلوی در بخوابه و بگه به یادار تمام کشته شدگان این سالها رو که قراره در این کنفرانس در موردشون حرفی زده نشود. قرار نیست بگوییم که جلایی پور وقتی فرماندار کردستان بود چه کرد و در یک شب 52 نفر اعدام شدند. قرار بود پرسشگری نباشه و ما میخواستیم به این دعوت به سکوت اعتراض کنیم. میخواستیم صدای همون کسایی بودیم که باشیم که در همون دوره در خیابونای ایران اعتراض کرده بودن، صدا میکردن، فریاد میزدن، زندانی میشدن، به قتل میرسیدن و سینه هاشون شکافته میشد. اینا میخواستن یه تصویری به ما بدن که یه ورش غربه و متوجه شده که خیلی اتفاق خوبی داره اونجا میفته و جمهوری اسلامی داره تغییر میکنه. خاتمی اومده سر کار و حمایت و ایجاد روابط اقتصادی سیاسی با این نظام دیگه ننگ نیست و ما این بازی رو به هم زدیم. حالا چجوری به هم زدیم؟ بذارین اینم بگم. پروانه حمیدی پیشنهاد کرد، گفت چون هنرپیشه تئاتر هم بود، گفت من وقتی داره سخنرانی صورت میگیره میرم گوشه سن میشینم، لباسامو در میارم یکی یکی و به صورت نمادین یک روسری به سرم میندازم و نشون میدم که چطور این حجاب اجباری به زنان ایرانی تحمیل شده و آزادیاشون گرفته شده. خب همه اینا تقسیم کار شد. من انتخاب شدم برای اینکه صدام بلنده، برای اینکه فارسی و آلمانی هر دو رو میتونستم صحبت بکنم، علیرغم اینکه دوست دیگری اینجا بود که برادر و شوهرش اعدام شده بودن و پیشنهاد ما این بود که او اعلام 1 دقیقه سکوت بکنه. برای اینکه به زبان آلمانی مسلط نبود این وظیفه به من سپرده شد. شادی امین از اون موقع اگر میدونست که این اقدام میتونه انقدر رو زندگیش تأثیر بذاره آیا این کارو میکرد؟ امروز بعد از 25 سال پاسخم به این سوال قطعاً بله است و خوشحالم که برگ بسیار مهمی از تاریخ مبارزه اپوزیسیون در خارج از کشور رو در اون کنفرانس و اعتراضاتی که بهش صورت گرفت ایرانیان معترض و خشمگین رقم زدند. کسانی که میگفتیم کلیت این نظام باید بره، حرفایی که خیلی ها امروز میزنن و خیلی هم به نظرشون میاد که کشف جدیدی کردن و فکر میکنن در دوره کنفرانس برلین زودرس بود. یعنی 21 سال جنایت جمهوری اسلامی رو هنوز صبر داشتن و هنوز میتونستن تحمل بکنن تا شاید گام به گام با اصلاحات به جایی برسیم. و دیدید که نتیجه چی شد؟ فقط طول عمر برای این نظام خریدند و میخرند و میخرند و میخرند. روز اول آماده رفتیم اعلامیه ها و بیانیه هایی که حاضر کردیم به 2 زبان آلمانی و فارسی پخش بکنیم. وقتی به محوطه نزدیک شدم با صحنه‌ای روبرو شدم که در آلمان تا اون روز ندیده بودم. برای یک کنفرانس فرهنگی میزان نیروهای پلیس که بعداً من در پروندم متوجه میشم 260 پلیس مشغول محافظت از این کنفرانس بودن. چرا؟ ولی برای یک کنفرانس در خانه فرهنگ‌های جهان بالای پشت بون، پایین، در مسیر، این منهای شرکت‌های خصوصی است که به عنوان کسانی که باید کنترل بدنی بکنن و مراقب باشن تو سالن چی میگذره، تازه اونا به این تعداد اضافه میشن.
کنفرانس در یک فضای امنیتی شدید کارش رو قرار شروع بکنه. وارد سالن میشیم، از ردیف سوم چهارم دیگه اجازه نمیدن کسی بره جلوتر جز مهمانان ویژه و به همین دلیل اساساً برخی از اقدامات ما و تصور ما از حضور در این کنفرانس نقشه بر آب میشه. میدونیم دیگه رفتن روی سن با چادرها ممکن نیست. این نمایش باید در طی برنامه برگزار بشه و میشه. همه چی جا به جا میشه. سالونی که قرار نشون بده ایرانی‌ها چقدر با فرهنگن، میان میشینن به حرف سرکوبگرانشون گوش میدن، میذارن جلایی پور بره بالا راحت حرف بزنه، گنجی حرف بزنه و هیچ کدوم رو پاسخگو نکنن به دلیل مشارکت و تقویت این نظام و مشارکت برخیشون در سرکوب. کنفرانس یهو تبدیل میشه به صدای اعتراض. من بلند شدم به محض اینکه رفتیم تو سالن. وقتی رئیس خانه فرهنگ‌های جهان دکتر زل اومد پشت بلندگو، من بلند شدم و بنا به وظیفه‌ای که به عهده‌ام گذاشته شده بود و 1 دقیقه سکوت به زبان آلمانی تقاضا کردم. گفتم ما میخواهیم به خاطر کشته شدگان 21 سال اخیر تقاضای 1 دقیقه سکوت بکنیم. گفتن بشینید. گفتم 1 دقیقه سکوت فقط میخوایم، فقط 1 دقیقه سکوت. و اینا فکر کردن که خب این یه نفر پا شده. بارها خواستم که میکروفون رو روشن بکنن، بذارن پای میکروفون، خواستم رو بگم تا از این داد و فریاد خلاص شم، صدام برسه به همه، بدونن چی میگم. بعدن جمهوری اسلامی نگه یه عده پا شدن داد زدن فحش دادن. و ایشون میگه die daran interessiert sind, dass diese Veranstaltung nun beginnen kann, bitten aufzustehen. اینجا کسانی که موافقن ایشون رو از سالن بیرون کنیم پاشن بایستن. و شما تصور بکنین این ایرانیانی که هنوز هم هستن، تو این شهر خیلی هاشون رو میبینم، در خیلی جای دیگه هم میبینم، در آلمان، در کشورهای مختلف، کسایی که اومدن اونجا، کسانی که بعداً نوشتن در تو این کنفرانس، اینها پا شدن ایستادن در کنفرانسی که قراره بحث صلح و امنیت و آرامش و دموکراسی و رفرم بکنه، دعوت کردن که پلیس بیاد و با خشونت این فرد رو از سالن اخراج بکنه. خب منم که آدمی نبودم که با تهدید دکتر زل و پلیس و غیره بخوام از خواستم صرف نظر کنم. حالا اینایی که بلند شدن کیا بودن؟ یه عده هواداران طیف اکثریت، حزب توده، حزب دموکراتیک مردم ایران، طرفداران مستقل اصلاحات، یا کسانی مثل الهه بغرات. بعداً به مباحث ایشون هم اشاره خواهیم کرد. شاید ایشون فکر میکرد این نسخه دیجیتالش نیست، مردم یادشون میره. نه، حداقل تا جایی که به من برمیگرده، اتفاقات خارج از کشور و تا دوره‌ای که در ایران بودم خوب یادمه. الهه بغرات نویسنده کیهان چاپ لندنه در اون دوره. الان هم هست، هنوزم هست، با این تفاوت که اون موقع کیهان چاپ لندن و الهه بغرات طرفدار
با قدرت اصلاحاتن و اصلاح طلبی در ایران. امروز کیهان چاپ لندن و الهه بغرات هواداران پر و پا قرص شاهزاده هستن. 25 سال گذشته، آدم ها تغییر میکنن، به این تغییرات احترام بذاریم. بعدم برمیگردیم فقط یکم تاریخشون رو بررسی بکنیم، ببینیم مثلا روشون میشه انقدر پر روان و فوش میدن به بقیه. برمیگردم به مواضعش. بمونید. آدم های دیگه هم اسمشون میاد که در اون موقع چه موضعی داشتن، بعدن چه موضعی گرفتن. به هر شکل وقتی من بلند شدم و تقاضای 1 دقیقه سکوت کردم، بارها داد زدم، گفتم بهمن جان میدونی دارم چی میگم، بخواه 1 دقیقه سکوت بدن و اینا ندادن. وقتی گفتن بلند شید بایستید، این طیف و طرفداران جمهوری اسلامی که تحت عنوان اصلاح طلبان اونجا جمع شده بودن، پا شدن ایستادن و تقاضای اینو کردن که پلیس به زور منو بیرون کنه. پلیس حمله کرد. با باتون وحشیانه سعی کردن منو از سالن بیرون کنن. سالن درگیر شد. عده زیادی وقتی دیدن پلیس حمله کرده به من و صف‌های عقبی از صندلی‌های ردیف عقب‌تر شروع کردن برای کمک به جلو اومدن و سالن دچار التهاب و یک قطبی شدگی شدید شد. Ich bitte jetzt alle zur Ruhe zu kommen. Wir wollen hier keine Gewalt im Saal, von keiner Seite. Bitte setzen Sie sich auf Ihre Plätze. موافقین ادامه کنفرانس و مخالفینش، موافقین 1 دقیقه سکوت و مخالفینش، در واقع تبدیل شد به ساکتان و فریاد زنندگان. در این طیف، در این مخالفین، کسانی بودن که پدرشون اعدام شده بود، کسی بودش که سالها زندان گذرونده بود، کسانی بودن که سالها شکنجه تحمل کرده بودن، کسانی بودن که آثار شکنجه بر بدنشون بود. اما این هنوز روز اوله. وقتی میبینن که سالن خیلی غیر قابل کنترل هست و نمیتونن ساکتش کنن، تصمیم میگیرن بالاخره 1 دقیقه سکوتو بدن. پلیس که داره سعی میکنه منو خنثی بکنه با هجوم جمعیت، بعداً در پرونده دادگاه هم متوجه میشم که با بیسیم بهشون میگن بهتر اینو ولش کنیم، چون به نظر میاد آدمی است که شناخته شده است و سالن داره عکس العمل نشون میده. برای به سکوت کشوندن، برای ساکت کردن سالن باید از دوستان ایرانیمون کمک بخوایم و نذاریم از عقب بیان جلوتر. این در دستورات پلیسه که در پرونده من اومده. یعنی یه عده ایرانی راه افتادن جلوی کسایی رو که میخواستن بیان برای کمک بگیرن. ترکیب صحنه اینه. همکاران پلیس در هیبت فعالین ایرانی اونجا نشستن، مدافعین جمهوری اسلامی و اصلاحات. روز اول مجبور شدن با دادن 1 دقیقه سکوت سالن رو آروم بکنن و بحث ها شروع بشه. Also, es ist der Wunsch geäußert worden, eine Schweigeminute im Angedenken der Ermordeten, der gesamten Verbrechen in den letzten 20 Jahren.
من طبیعتاً به عنوان اولین کسی که درگیری علیه شروع شد زخمی شدم، آسیب دیدم، ولی 2 نفر دیگه از فعالین برلین در همون موقع کتک خوردن، دندون یه نفر شکست و چون اسمش رو جای دیگه ای بردم امروز هم میگم، دکتر فرشید فریدونی و همینطور دوست دیگری مورد ضرب و شتم پلیس قرار گرفت. حتی فرد نابینایی که داشت اونجا در این شلوغی خودش رو سعی میکرد نجات بده رو نمیدونستن و پلیس متاسفانه ایشون رو هم مورد ضرب و شتم قرار داد و این ایرانیان خوشحال بودن، کف میزدن. البته بعداً هم 99 تاشون امضا کردن، من جمله آقای مهران براتی، و گفتن خشونت در سالن رو محکوم میکنیم. به جای اینکه بگن خشونت پلیس رو محکوم میکنیم، یک طیف وسیع توده اکثریتی، یادم نمیاد، احتمالاً باید الهه بغرات هم امضا کرده باشه، چرا نکنه؟ چون مطلبی که نوشته در همون موقع حکایت از همین نوع نقد داره. برای اینکه مستند حرف زده باشم، الهه بغرات رو که خیلی هم البته ایشون وقیحانه تازگی ها در جلد جدید سلطنت طلبیش اظهار نظر میکنه، انگاری که اصلا همه این سالها برای رو آوردن ایده پهلوی خواهی داشته تلاش میکرده. نه عزیز جان، شما هم یکی از همون اصلاح طلبایی هستی که بلا ظرف مناسب فعالیت رو تو در سلطنت طلبی میبینی. بالاخره میخوای با کیهان لندن کار تو ادامه بدی، باید مواضعت هم تطبیق بدی دیگه، غیر اینه. در این مطلب میگه کنفرانس برلین در مشخص ساختن مرز بین روشنفکران تبعیدی و عده‌ای که از مهاجرت برای خیش وجهه و عنوان دریوزگی میکنند و پناهندگی را چون نشان افتخار بر سینه میآویزند و بعضا آن را ناندانی کردن نیز نقش معینی داشت. تو رو خدا نها کنید، چه ربطی داشت خانم بغرات؟ پناهنده، ناندانی، همه چی زدین که اینو بگین. میگید برای و در همان حال برای این حق را برای، یعنی ما رو میگه، ما این حق رو برای اینا قائل نشدیم و در همان حال این حق را برای کسانی که حتی از شهرها و کشورهای مختلف برای شرکت در این کنفرانس آمده بودند قائل نیستند که بدون پارازیت و تشنج در کنفرانس شرکت کنند. آنها مانند طرفداران اسلام فقاهتی شرکت کنندگان در کنفرانس را بالغ نمی‌دانند و قیموار از سوی آنان سخن میگویند و بدون داشتن قدرت سیاسی و غیره با همان حربه هایی که در اختیار دارن. بعد این حربه ها رو چی میگه؟ داره به ما میگه ها، به مخالفین اصلاح طلبی یا به کسانی که رفتن بگن 1 دقیقه سکوت کنید برای 21 سال کشتار و اعدام شدگان ها. به منی میگه که وقتی گفتن که پاشین اگه مخالف حرف اینین تا ما این رو از سالن بیرون کنیم، پا شدن وایستادن و من داد زدم گفتم این رأی گیری عادلانه نیست، برای اینکه اون کشته شده ها دیگه بین ما نیستن. من دارم از سوی اونها حرف میزنم. الهه بغرات با وقاحت مینویسه از همان حربه هایی که در اختیار دارند، یعنی خشونت، دریدگی و فحاشی بیمارگونه، از همان نوع بیماری که میگویند حجت الاسلام خلخالی به هنگام ریاست دادگاه انقلاب به آن مبتلا بوده است، حق دیگران را زیر پا میگذارد. خانم الهه بغرات حق داشت، حقش برای اینکه بشینه تو اون سمینار و نشخوار کنه دروغ‌های گنجی و برای بازگشت همه ایرانیان به ایران. در دست هم همگی با بازگشت شرافتمندانه به ایران را آنگونه که خود می‌پسندیم. خودش هم امروز ببینید کجاست که جلایی پور به عنوان فرماندار مهاباد که در یک شب فقط 52 نفر از مخالفین کرد رو اعدام کردن، بیاد بشینه اونجا و حرف بزنه. و خانم الهه بغرات خیلی با فرهنگ و متمدنانه گوش کنن. ما این بازی رو به هم زده بودیم. الهه بغرات خوب میدونه به کیا فوش بده امروز، چون اینا بازی های ساخت و پاخت در قدرت رو
که به ضرر مردم صورت میگیره به هم میزنن. دقیقاً. اما فکر نکنید فقط مخالف ما هست، موافق چیزی هم هست که صریحاً میگه ادعی نه تنها منافع فردی و گروه خویش را بر منافع مملکت ترجیح میدهند و نه تنها از پیشرفت روند اصلاحات در ایران سودی نمیبرند، بلکه بروز خشونت و ریختن خون آنها را فعال میسازد. دقت یعنی اینا اصلا سالهاست این خون و نون و اینا رو هر جا ما اعتراضی کردیم گفتن. در اینجا میگه چی؟ میگه اینا پیشرفت روند اصلاحات براشون سود نداره، برای خانم بغرات داشته و ما رو متهم میکنه به اینکه به فکر منافع مملکت نیستیم، بلکه بروز خشونت و ریختن خون ما رو فعال میسازه. هنوزم پایین حرفت هستی خانم بغرات؟ یا در کیهان لندن نشستی و دستور تعیین میکنین که با کیا مصاحبه نکنن، با کیا بکنن و اخبار خاص رو و به عنوان ارگان شاهزاده رضا پهلوی دارید کار میکنید؟ خجالت نمیکشید؟ مدافعین گنجی و جلایی پور، مدافعین خاتمی در حادترین روزهای بحرانی ایران، شما کنار حاکمیت ایستادید. شما باعث تقویت این خط در دولت آلمان و بسیاری دولت‌های غربی شدید که دفاع از اصلاحات و حمایت از جمهوری اسلامی امروز خاص ایرانیان خارج از کشوره و شدید صدای اصلاحات در آلمان، در برلین، در کنفرانس برلین. کیهان لندن شماره 803 20 آوریل سال 2000 صفحه 6. بعد از این 1 دقیقه سکوت فضای سالن متفاوت بود. آرامش نسبی به سالن برگشته بود. سخنرانی ها شروع شد. سخنرانی ها زیاد چیز قابل عرضه‌ای نداشت. در هنگام بحث خیلی آگاهانه از اونجایی که تشخیص داده بودن کیا مخالف و معترضن سعی می‌کردن بهشون یا کمتر وقت بدن یا اصلا ندن. اصلاح طلبی فقط برای اینه که یک جمهوری اسلامی بهتر و نوید بده. بابا مردم جمهوری اسلامی نمیخوان. و به این ترتیب کنفرانس فرهنگی تبدیل شد به یک کنفرانس سرکوب صداهای دیگر. وقتی داشتیم از سالن میرفتیم بیرون به من اطلاع دادن که پلیس قصد داره شما رو دستگیر کنه اگه بری بیرون، بهتر زودتر از سالن خارج شی. هر بار بلند میشدم چند تا پلیس مخفی هم پشت سر من پا میشدن و دیگه شده بود شوخی. گفتم اینا مواظبن، نمیشه رفت بیرون همینجوری. و وقتی در حلقه دوستان و یاران همراهم به بیرون از سالن اومدم پلیس حمله کرد متاسفانه باز در شب، در تاریکی، حدود ساعت 12 شب بود و اونجا با توجه به اینکه دوربین های تلویزیون دیگه نبودن، اینجا تو پرانتز بگم درون سالن بدون اینکه به حضار گفته بشه اجازه داده بودن تلویزیون جام جم که برای جمهوری اسلامی فیلم برداری میکرد اونجا فیلم برداری بکنه بدون اینکه هشدار امنیتی بدن به حاضرین. و پلیس که خیالش راحت بود که در خارج از سالن دوربینی نیست بسیار وحشیانه تر حمله کرد و منو دستگیر کردن. علیرغم مقاومتی که کردم منو سوار ماشین کردن، بازجویی و گرفتن مشخصات و البته بعد از این ضرب و شتم پلیس من ساعت 3 بعد از شب مجبور شدم به بیمارستان برم. این از داستان روز اول. روز دوم وقتی به محل کنفرانس رسیدیم خب تعداد پلیس بیشتر شده بود. جمع جدیدی از بچه‌هایی که شنبه میتونستن در کنفرانس شرکت کنن در اونجا حاضر بود، به خصوص بچه‌های حزب کمونیست کارگری که فراخوان تظاهرات داده بودن بیرون سالن و جمع شده بودن، سخنران داشتن، دعوت کرده بودن از یه سری از هنرمندان و فعالین که
در بیرون سالن سخنرانی بکنن در رابطه با موضوعات مختلف و ما شاهد این بودیم که در این روز خیلی شدیدتر همه رو کنترل میکنن، مراقبن که کسی شعار یا نشانه از مخالفت با خودش به داخل سالن نبره. وقتی وارد سالن شدیم یادم علی افشاری داشت سخنرانی میکرد. مشخص جریانات دانشجو که در انجمن‌های پروانه لباسش رو در آورد، روسری رو در هوا گردوند و با لباس زیرش با بیکینی در سالن به طرف در بیرون حرکت کرد. رفت بیرون و دوباره برگشت تو سالن. سالن شروع کرد با شعار مرگ بر جمهوری اسلامی پروانه رو همراهی کردن و حمایت کردن. شعار مرگ بر جمهوری اسلامی از هر گوشه سالن شنیده میشد. عده‌ای شروع کردن با کاغذهایی که گلوله کرده بودن به روی سن پرت کردن. به هر شکلی هر کسی میتونست اعتراضش رو بیان میکرد. سالن رو دیگه نمیشد ساکت کرد. نه نیروهای امنیتی، نه پلیس و نه فریادهای اکبر گنجی، علی افشاری و دیگران از پشت بلندگو یا احمد طاهری یا دیگران که دائم میرفتن پشت بلندگو و تذکر میدادن که ساکت شید، و یا رئیس هاینریش پل شتیفتون آقای فوکس که رفت پشت بلندگو و در زمانی که سالن میرفت که یکم آروم بشه برگشت گفت یاد بگیرید دموکراسی یک هدف نیست، یک مسیره. در واقع به ایرانی‌ها گفت شما از دموکراسی چیزی نفهمیدین و چون معترضین و چون پا میشین اینجا اعتراض میکنین خیلی هم بی‌فرهنگین. یادش رفته که ایشون و حزب سبزهاشون در به هم ریختن پارلمان، در به هم ریختن جلسات ید طولایی دارن. در عریان شدن در تظاهرات ها در دفاع از حیوانات و محیط زیست ید طولایی دارن. اساساً این سنت مبارزه در آلمان سنت بسیار جا افتاده است و یهو وقتی نوبت ما ایرانی‌ها میرسه حق استفاده از این تجربه های مبارزات بین‌المللی رو نداریم، چون ما حقمونه، خاتمی بسمونه دیگه، الهه بغرات روشن فکرمونه، معلومه که خاتمی بسمونه. به این ترتیب روایت خشونتگران و آشوبگران و فحاشان برای معترضین به کنفرانس برلین از دهان امثال بغرات به دهان سپاه پاسداران و صدا و سیمای جمهوری اسلامی راه یافت. یا برعکس بود، اول اونا گفتن بعد این گفت، یا این گفت اونا گفتن. چه فرقی میکنه؟ اینا همدیگه رو تقویت میکردن برای زدن آن صدای سومی که سرنگونی طلب بود. مهمه ها، نگین 25 سال گذشته ها. بذارید آدم ها یاد بگیرن پاسخگوی عمل کردشون در هر مقطعی باشن. نتیجه این شد که با چنین صداهایی صدای ما شنیده نشد. مردم نتونستن ابراز همبستگی بکنن با معترضین برلین، یا خیلی هاشون نفهمیدن که معترضین برلین حرف دل اونا رو میزدن. داشتن برای آینده‌ای بهتر بدون جمهوری اسلامی، بدون حجاب اجباری، بدون سنگسار، بدون چند همسری، بدون این میزان تبعیض و نقض آزادی بیان، بدون این فقر تلاش میکنند. حالا روز دومه، رفتیم تو سالن، پروانه لباسشو در آورده، همه داد میزنن، شعار میدن، یکی میرقصه به عنوان اعتراض به اینکه رقص رو در ایران ممنوع کردن. آن یکی لباسش رو در میاره میره رو میز و آثار شکنجه رو روی بدنش نشون میده. جامعه مدرن توضیح میدن تفکیک دین از دولت هست اقلانیت انتقادی، اما در این میان شاید مهمترین مؤلفه دنیای مدرن رویکرد انتقادی
هیچ کس حاضر نیست تبدیل به یک تماشاچی خیلی با فرهنگی بشه و بشینه که اینا بیان و نقشه راه برای تقویت جمهوری اسلامی و روابط اقتصادی دو کشور تنظیم کنند. صحنه‌گردانان این کنفرانس فهمیدن ما اپوزیسیون ایرانی دست کم گرفت و این بهمن نیرومند هر چی به ما گفت غلط از کار در اومد. این مشاورین ایرانی ما چرا انقدر به ما اطلاعات غلط دادن؟ اینا حساب نکرده بودن روی خشم این جامعه، خشمی که در همون کنفرانس شاید برخی روش ها مورد نظر من نبود، ولی همونجا در همون کنفرانس گفتم این صحنه سیاسی آینده ایرانه، به این معنی که هر کس درد و آرزوی خودش رو فریاد میکنه، با شیوه های خودش وارد مبارزه میشه. کجا گفتم؟ وقتی که اومدن برگزار کننده ها از من خواستن که برم رو سن حرف بزنم شاید این جمعیت ساکت بشه. اگه یادتون باشه اوایل میگفتن خمینی زیر درخت سیب توی نوفل شاتو گفت زنان اصلا حجاب یعنی چه و مارکسیستا لاکن نیز باید آزاد باشن. اون موقع هم 21 سال پیش بسیاری از ایرانیان دست زدن و تصویر آقا رو تو ماه دنبالش گشتن. بدبخت ملتی که 21 سال بعد در عشق‌وری و صحابی دنبال آمال و آرزوهاش بگرده. به همین دلیل من خواهش میکنم برای اینکه روشن بکنیم، یک، ما برنامه معینی برای سرنگونی و افشای رژیم جمهوری اسلامی داریم. دو، خواسته های معینی داریم که در چارچوب این رژیم قابل پیاده شدن نیست. و بگیم که خواست ما تنها رد شدن این کاندید و اون کاندید از فیلترهای انتخاباتی شورای نگهبان نیست، ما تغییر کلیت این نظام رو میخواهیم. خواهش میکنم سعی بکنین شیوه ای رو اتخاذ بکنین که بهترین نتیجه رو بگیریم و این معنیش سکوت نیست، اما نوعی که یک، ما هم مهلت حرف زدن به جز مرگ بر جمهوری اسلامی داشته باشیم که آقای دولت آبادی مدعی نشه او زندگی رو دوست داره، فقط ما هم دوست داریم. برگردید و سخنرانی من اون روزها ببینید، در همین کانال یوتیوبم فیلم هاش هست. این حرفای ما بوده، طرفدارم زیاد داشتم، خیلی ها بودن این حرف رو میزدن، من تنها نبودم. من فقط این شانس رو داشتم که در اون برنامه، در اون کنفرانس این صدا رو نمایندگی بکنم. پس از صحبت‌های من، اینا احدی، آذر مدرسی، هوشنگ و یکی از فعالین کرد به پشت همون بلندگو و تریبون فراخونده شدن تا صحبت بکنن. و قرار شده در هر مبحثی یک رو به ما و یک رو به نمایندگان سازمان‌های دیگه اجازه بدن که صحبتاشونو بکنن و در این حال از ما خواستن که از شرکت کنندگان بخوایم شعار ندن. صحبت من این بوده که اولا خشم شرکت کنندگان چیزی نیست که ما نه یک نفر و نه یک حزب بتونه با یک توصیه، با خواهش یا تمنا جلوشو بگیره. این خشم واقعیه. من الان فقط یک سوال دارم، آیا شرکت کنندگان با این توافق موافقن که ما بریم پاشت؟ اگه موافق نیستید یه شعار مرگ بر جمهوری اسلامی بدید من بفهمم. مرگ بر جمهوری. جمعیت اصلا گوش نمی‌کرد که بخواد ساکت شه. شعارشون شعار مرگ بر جمهوری اسلامی بود. با شعار مرگ بر جمهوری اسلامی سالن خانه فرهنگ‌های جهان را اشغال کرده بودند. تمام برگزار کننده ها میدویدن، میرفتن، میآمدن. جمیله کدیور با بچه در بغل میآمد و میبردنش. باید امانت رو در نقل این روایت رعایت کنیم. شهلا لاهیجی سعی کرد از سانسور و از ممیزی در نشر بگه. این فضای روز شنبه کنفرانس باعث شد، همون موقع من مصاحبه داشتم با یک تلویزیون محلی، یادم پیشبینی من این بود، چون از همین پرسیدن چی فکر میکنین، پیشبینی من این بود که این کنفرانس نمیتونه اینجوری ادامه پیدا کنه.
اینها مجبورن این کنفرانس رو پشت درهای بسته بگذارن یا کاملا لغو کنن. لغو کنفرانس شکست قطعی دولت آلمان بود، شکست قطعی پیشبرد خط اصلاح طلبی در خارج از کشور بود. اینها حاضر نبودن چنین شکستی رو بهش تن بدن. پس کنفرانس رو احتمالاً پشت درهای بسته برگزار خواهند کرد. کنفرانس در اون روز برگزار نشد و ادامه نیافت. اجازه بدید اونهایی که کارت دستشون هست در ابتدا وارد بشن. روز یکشنبه صبح وقتی اومدیم وارد سالن شیم متوجه شدیم که برخی از همین افراد طرفدار اصلاحات، آدم هایی که با جریاناتی مثل اکثریت کار میکردن که البته دوستان اله بقراط ها بودند، چون اله بقراط هم چنین تجربه و پیشینه سیاسی داره و طرفداران خمینی در انقلاب 57 بوده، خط سازمانیش بوده، برای همین هم چسبیده بود به اصلاحات. این عده بیرون در ایستاده بودن، با کمک پلیس عکس چک میکردن از کسانی که در سالن اعتراض کردن و دوربینای سالن گرفته بودتشون روز جمعه و شنبه. حالا چک میکردن و اونا رو به درون سالن راه نمیدادن. پس اصل تظاهرات و اعتراضات به خارج از سالن باید منتقل میشد. با این وجود نتونستن صدای اعتراضی درون سالن رو کامل خفه بکنن. هر کسی راه پیدا کرده بود پا شد و حرف زد و اعتراض کرد. این جمله ای که از سوال کنندگان از جلایپور پرسید که شما وقتی فرماندار مآباد بودی در فلان تاریخ 52 نفر در یک شب اعدام شدن. اونم برگشت خیلی ساده گفت فرایند قانونی که یک شبه با دعوا مرافع راه نمیفته، همینجوری هست. یعنی من اعتقاد دارم در کشور ما یه رقابت جدی در جریانه، نه دعوا مرافع. اگرچه بعضی وقت خونین هم میشه، همه جا میشه. شما دیروز هم اینجا ادامه میدادید یا همینجوری به همین سادگی. و این فرهنگ مصونیت همچنان ادامه داره. روز یکشنبه کنفرانس پشت درهای بسته با صداهای لرزان و ترسان سخنرانان ادامه یافت. چرا؟ چون اونها هم میدونستند که این کنفرانس با این شیوهی که پیش برده شده، علیرغم امنیتی که دولت آلمان براشون تضمین کرده بود، علیرغم اینکه وزارت کشور و وزارت خارجه نظارت داشتند و اینها اجازه گرفته بودن برای شرکت در این کنفرانس، با وجود این میتونه دردسرساز بشه. در جنگ قدرت بین دو طرف اصلاحات و اصولگرایان و همه اون کسانی که اون موقع اونور بودن، اینها میدونستن که میتونن قربانی بشن. به هر شکل میبینید که دائم اون موقع تیتر روزنامه هاست که توقیف مطبوعات مستقل و همینطور دستگیری های گسترده به دلیل اعتراضاتی که در ایران بوده و غیره، اون موقع تیتر نشریات بود. اما تیترهای دیگه ای هم بود، من جمله تیتر معروف لاریجانی در بنبست. صدا و سیمای جمهوری اسلامی به فاصله چند روز با استفاده از فیلم‌های بریده شده‌ای که توسط جام جم در اختیارش قرار گرفته بود، یک گزارش از کنفرانس برلین پخش کرد. اعتراض به لاریجانی برای پخش تکه‌ای از اون صحنه عریان بودن اون فردی که جای شکنجه رو نشون میداد رو بدنش و صحنه‌ای از عریان شدن پروانه حمیدی مورد نقد قرار گرفت. یادم یکی از دوستان تعریف میکرد، میگفتش که ما وقتی دیدیم تو داری سخنرانی میکنی نشسته بودیم با مامان و اینا پای تلویزیون و یهو احساس کردیم شما اومدین ایران و مرکز رادیو تلویزیون رو اشغال کردید، مثل اون موقعی که زمان شاه انقلاب 57 شد و حسینی اومد گفت انقلاب شد، این صدای انقلاب ایران است. و من میخندیدم. باورم نمیشد که اینا در درگیری سیاسیشون مجبور شدن صدای ما رو، صدای شعار مرگ بر جمهوری اسلامی رو از تلویزیون‌های ایران پخش بکنن. و این اتفاق
به بیداری عده بسیاری از کودک نوجوانانی که اون موقع پای تلویزیون بودن انجامید. بسیاری فهمیدن یه صدای دیگه‌ای هست، کسان دیگری هستند، حرفهای دیگری زده می شود. و البته سپاه پاسداران و دار و دستشون با شعارهای همچون جمجمه مخالفان را با پتک خورد میکنیم اطلاعیه دادن. مجاهدین انقلاب اسلامی اومدن گفتن پاسخ کلمه گلوله نیست، چون خودشون در واقع صاحب کلام بودن. موقع که میزدن میکشتن 14-15 ساله ها رو هم اعدام میکردن، زیاد مهم نبود واسه یادشون نبود این کلمه است یا گلوله. اینها وقتی برگشتن ایران عده‌ایشون دستگیر شدن، عده‌ای هیچ وقت به ایران برنگشتن و عده دیگری همه دستگیر نشدن از برگشت. برخیشون دستگیر شدن، محاکمه شدن، برخی زندانهای طولانی رو متحمل شدن. در تمام اون سالها جامعه ایرانی بخشش به جای اینکه دادخواهی این سرکوبگری رو از جمهوری اسلامی بکنه، ما رو عامل دستگیری و زندان این افراد میدونست. هنوزم میگن در واقع میگن صداتون در نیاد چون ممکنه جمهوری اسلامی ناراحت شه یکی رو بگیره. و من شخصا در تمام این 25 سال بارها و بارها به عنوان برهم زننده کنفرانس برلین مورد خشم و نفرت این طیف اصلاح طلب سابق و جدیدن هواداران خاندان کاخساز پهلوی قرار میگیرم. چرا؟ برای منم یه معماست، معمای حل شده. ولی با وجود این ما برای آزادی همین دستگیر شدگان تلاش کردیم، کوشش کردیم و سعی کردیم با اعتراضات خودمون اینجا بگیم که دولت آلمان هم موظف هست در حفظ جان این سخنرانان، موظف لابی بکنه برای آزادی اینها. و هیچ کدوم از این اتفاقا ولی نیفتاد، برای اینکه اپوزیسیون به اصلاح طلب ایرانی درگیر بود که از ناموسش که در لخت شدن پروانه حمیدی بهش خدشه وارد شده بود دفاع بکنه. و جالبه همین کسایی که انقدر خیلی قرار با فرهنگ باشن، با فرهنگ بشینن، با فرهنگ گوش بدن، هیچ اعتراضی نکنن، آخر سرم کت دامنا و کت شلواراشون رو روز بعد عوض کنن یه رنگ دیگه بپوشن بیان، اینا به جای اینکه به دولت آلمان فشار بیارن که برای آزادی این افراد که آوردتشون توی کنفرانس و تأمین امنیتشون رو باید پیگیر میشد، به جای این کار افتاده بودن هی می نوشتن علیه معترضین به کنفرانس برلین. از این که بگن از خامنه‌ای پول گرفتن تا این که بگن معترضین در اون سالن اصلا فارسی حرف نمی‌زدن، یه عده عرب لبنانی بودن، اینا رو خامنه‌ای آورده بود. بعد یکی دیگه میگفت مجاهدین بودن، یکی دیگه میگفت فلان. و از هر شیوهی برای اینکه این اعتراض مستقل ما رو زیر بکشن و جریانات شرکت کننده در این اعتراضات رو که طیف بسیار گسترده‌ای بودن، تأکید میکنم چون اکثرا اتفاقا طیف اپوزیسیون چپ در این اعتراضات نقش داشت. انگاری که تشخیص داده بودن که نقطه مهمی در روند تحولات در ایرانه و باید جلوی این میزان دفاع از اصلاح طلبی توسط دولت‌های غربی رو بگیریم و توهم به اصلاحات رو با طرح موضوع کشتار در 21 سال گذشته بگیریم. شما راست میگین، میخواین همه چی رو عوض کنین، به موضوع دهه 60 هم میپردازین. سوالات ابتدایی بود که داشتیم. امروز رضا پهلوی وقتی میره در ژنو عکس جهانبانی رو میندازه رو دیوار و دادخواهیشو میکنه. ما 25 سال پیش راستی اینا کجا بودن؟ چرا هیچ کس با پرچم شیر و خورشید نبود اونجا؟ دوستان عزیز، نبودن اینا اصلا. زیاد انتظار حضورشون رو در هیچ جایی تا 5-6 سال گذشته نداشته باشی. اینا ریزشی های اصلاحاتن که اومدن اونور. نیروی
بریده و خسته از اصلاحات ناجی جدیدی پیدا کرده. و الا ما که حرفای مشخصی میزدیم اون موقع، الان هم میزنیم. این از داستان 3 روز کنفرانس برلین و آنچه که گذشت. در دادگاه نمایشی که گذاشته بودن، برخی از شرکت کنندگان در کنفرانس برلین، من جمله مهرانگیز کار عزیز، من جمله اکبر گنجی، من جمله یوسفی اشکوری محکوم شدن، به زندان رفتن. شهلا لاهیجی هم مدت کوتاهی در زندان بود و 1-2 نفر دیگه که الان اسامیشون یادم نیست. این 3 روز کنفرانس برلین بود. 1 دقیقه سکوت، رقص، اعتراض، شعار دادن و عریان شدن پروانه حمیدی و 1 نفر دیگر در سالن. سرکوب پلیس، خشونت پلیس، سکوت فرهنگیان روشنفکر اصلاح طلب در خارج از کشور، همدستیشون با پلیس در ضرب و شتم. کنفرانس برلین آغاز شکاف بین جریان اصلاح طلبی در خارج و جریان ضد اصلاح طلبی و سرنگونی طلب بود. این شکاف ایجاد شد. در واقع جریان اصلاح طلبی خارج از کشور خودش رو نشون داد. محکم پشت اصلاح طلبی داخل و حکومت ایستاد. این اون اتفاقی بود که به نظر من خجسته بود. کنفرانس برلین این شکاف رو در بین نیروهای سیاسی ایجاد کرد. پس از اون دادگاه فعالیت‌ها برای آزادی این افراد صورت گرفت. نامه‌های زیادی به وزارت امور خارجه آلمان ارسال شد. اعتراض به اینکه چرا جام جم باید اونجا شرکت میکرد. چون بر اساس همون فیلم‌ها محکومیت‌ها صادر شد. ولی کو گوش شنوا؟ عده‌ای می‌آمدن به ما میگفتن بیاین عذرخواهی کنید. بنویسید ما قصد حسن نیت داشتیم اما نتیجه به جیب دیگری رفت. در صورتی ما میگفتیم که خب اینا باید برن بگن که ما اتفاقا از جمهوری اسلامی اونجا دفاع کردیم و وایسادیم پشت رئیس جمهور و رهبری. اینا یه عده ضد انقلاب بودن، علیه ما اومدن فعالیت کرد. همینا هم گفته بود، گنجی گفته بود توی دادگاه در دفاعی خودش. و این در حالی بود که از یک طرف در تلویزیون نمایش داده شده بودیم به عنوان فریاد زننده و برهم زننده یک کنفرانس. بعد از اون ور فیلم ها مونده برای محکوم کردن اینا استفاده می شد. از اون ور به خانواده هامون فشار می آوردن و تهدید می کردن. ولی ما نمیتونستیم راجع به اون حرفی بزنیم. چون به ما میگفتن خودتون خواستین، میخواستین نکنی. ولی کسی به گنجی نمیگفت خودت رفتی، میخواستی نری. و من میگم در همون موقع هم آزادی بیان اونا رو ما به رسمیت میشناختیم، هم از آزادی بیان خودمون دفاع میکردیم. این اون بخشی بود که امثال الهه بغرات نه هیچ وقت دیدن، هیچ وقت بهش اعتقادی داشتن. موضوع به همینجا ختم نمیشد. یک کانال تلویزیونی گزارشی از این کنفرانس پخش میکنه و در زمانی که من هنوز برای بسیاری از آدم‌ها نه در رابطه با گرایش جنسیم صحبت کرده بودم و نه علاقمند بودم به این شکل معرفی بشه این فعالیت‌ها، در معرفی من میگه این بنیانگذار یک بنیاد همجنسگرایی است و همجنس باز است و این آغازی میشه برای اینکه حملات تشدید بشه. بهانه دیگری پیدا شده که بگن چرا اینها اعتراضشون غلطه و به این ترتیب یک بار دیگه میبینیم که چگونه این مقابله با گرایش جنسی آدم ها به عنوان ابزاری برای سرکوب و به سکوت کشوندنشون در تمام این سالها جاری بوده. از کنفرانس برلین که بدون خواست من در این رابطه صحبت میشه در رسانه هایی که پخشش میکنن، میره تو ذهن مردم بدون اینکه من فرصت داشته باشم در موردش حرف بزنم. وقایع کنفرانس برلین در اون دوره بدون دخالت ما، بدون اینکه ما قادر باشیم صدامونو برسونیم، از طرف همه دشمنان ما دائم تحریف شده، به خورد جامعه داده شد.
من ولی سوالی که دارم واقعا اینه، اگر کسی 25 سال پیش حقیقتی رو که شما 25 سال بعد بهش رسیدین به شما گفته باشه، امروز قاعدتا باید بهش جایزه بدین دیگه. یعنی به معترضین کنفرانس برلین شما باید بگین آفرین. اون موقع که ما هنوز گیج اصلاحات بودیم شما اومدین گفتین اصلاح طلبی یعنی تداوم حکومت جمهوری اسلامی. و ما چقدر ساده بودیم که نمیدونستیم. چه خوب که شما اون موقع با صدای بلند اینو گفتی. نه، اینا اینقدر درگیر بسته شدن روزنامه‌های اصلاح طلبی در ایران بودن و خشمشون به جای اینکه متوجه جمهوری اسلامی باشه و سانسور و سرکوب و خشونت این حاکمیت، خشمشون متوجه ما بود. یعنی قربانیانی که توسط خود دم و دستگاه ایشون سالها قبل آسیب دیده بودیم. عده‌ای هنوزم وقتی کم میارن، وقتی میخوان به شادی امین فحش بدن، به کنفرانس برلین اشاره میکنن. من یقین دارم دوستان دیگری که در این کنفرانس همراه من بودن و ما متحدن این اکسیون ها رو سازماندهی کردیم، کمتر کسی هست که اینقدر مورد توهین، فحاشی و اتهام قرار گرفته باشه. این داستان بسیار بسیار به نظر من جذاب و البته به خاطر شما کوتاهش کردم. خیلی چیزا رو نگفتم. خیلی کسایی که نوشتن در همون دوره، از هادی خرسندی تا نیلوفر بیضایی تا دیگران در دفاع از این کنفرانس، تا بگن که این اعتراض حق بوده، از اونها کمتر گفتم. به فاصله 9 ماه پلیس دادگاه من رو در واقع تشکیل دادن. پلیس شکایت کرده بود برای اینکه به عنوان مقاومت در مقابل شتاتسگوالت، یعنی شما در مقابل دولت اجازه نداری مقاومت کنی اگه پلیس بخواد شما رو دستگیر کنه. حق داره پلیس از شما کارت شناسایی بخواد و اطلاعاتتون رو بگیره. خب ما تونستیم در فیلم ها ثابت کنیم که من اساسا اینا خودشون رو به عنوان پلیس معرفی نمی‌کنن. سری اولی که خشونت میکنن و سری دوم بیرون سالن به همین ترتیب. به هر شکل جریمه خیلی کمی شامل من شد. یادم 500 مارک اون موقع که من تصمیم گرفتم به یک، چون در آلمان میتونین جریمه ای رو که میشین به یک نهاد غیر دولتی بدین، نهاد ثبت شده. من این پول رو کمک دادم به یک خانه زنان. این دادگاه در واقع شهادت دروغ پلیس رو با فیلم هایی که داشتیم تونستیم برملا بکنیم که من اساسا دستم پشتم هست وقتی که اینها حمله میکنن و با باتون میزنن. ولی بخشی از جامعه ایرانی که میخواست بگه اینا پا شدن و درگیری رو انداختن و خشونت کردن و اعلامیه بزنه خشونت ما رو محکوم بکنه، هیچگاه نخواست این صحنه ها رو ببینه. هیچگاه علیه خشونت پلیس موضع نگرفتن. سازمان دفاع از حقوق بشر آلمانی اطلاعیه داد، گفت و بعد از این همه سال پس از جنگ اولین جلسه فرهنگی سیاسی است که آدم‌ها به دلیل عقایدشون بیرون در نگه داشته میشن و این ننگ بر پیشانی هاینریش بول شتیفتون، بنیاد هاینریش بول. یعنی پس از دوران فاشیسم این اولین بار بود که در آلمان با کمک پلیس افراد فقط به دلیل ابراز عقیدهشون بیرون در نگه داشته می شدن. بعدها تبلیغات پول گرفتن اینا از طرف خامنه ای هدایت شده بودن که توسط علیرضا نوری‌زاده در نشریه نیمروز اون موقع منتشر شد که اسنادی دارن داله بر این که ما پول گرفتیم از خامنه ای. این اسناد هنوز 25 سال گذشته هنوز چاپ نکردن. خب نداشتن. جاهایی هم عذرخواهی کردن، جاهایی پس گرفتن این حرفو، ولی جاهای کوچولو، در سالن‌های دربسته، در دیدارهای خصوصی، اینجا و اونجا. سالها بعد در 15مین سالگرد کنفرانس برلین، یعنی در سال 2015، در مارچ 2015، من و آقای یوسفی اشکبری
مقابل هم قرار گرفتیم در برنامه‌ای به عنوان رو در رو و با هم صحبت کردیم. هر کدوم از ما جدا مصاحبه شده بود و قرار بود رو در رو در رابطه با اون اتفاقات حرف بزنیم. آقای اشکبری اونجا گفت زمانی که خلع لباسش کردن احساس کرد آزاد شده و میتونه حرف خودش رو بزنه. او محکوم به اعدام بود و خلع لباس شد. هیچ وقت یادم نمیره بعد از بحث و جدلی که ما داشتیم و توضیحاتی که من دادم برای دلایل اعتراضمون گفت من حق اعتراض شما رو به رسمیت میشناسم. و این مهمترین جمله‌ای بود که کسی از بین دستگیر شدگان در اون موقع بیان کرده بود. به رسمیت شناختن حق اعتراض ما به عنوان قربانیان و جان به در بردگان جنایت جمهوری اسلامی. این برنامه از من و تو پخش شد و سانسور من و تو گردن برنامه رو زد و از یوتیوبشون جمعش کردن. چون اینا که نمیخوان حقایق تاریخی اونجوری که واقعی است مطرح بشه، حتما یه موقعی میارنش از تونل زمان ردش میکنن و بعد به خورده خواننده میدن. البته اگر علی حمید بگذارد. و من افتخار میکنم که امروز این امکانو داشتم که با شما مستقیم حرف بزنم، که این روایت رو یک بار دیگه از زاویه خودم بگم. قطعا روایت مختلفی میشه در تو این کنفرانس گفت. قطعا روایت کسی که روی صحنه بوده، با حاکمیت همکاری نداشته، معترض بوده و دستگیر شده و آسیب دیده در ایران با روایت من متفاوته. این روایت من بود. امیدوارم به دلتون نشسته باشه. حالا هر وقت خواستین از کنفرانس برلین بگین، یه عالمه مطلب دارین. فیلم ها رو هم ببینین در همین کانال و قضاوت کنید. مرسی از اینکه تا الان با من بودین. طولانی بود. امیدوارم خستتون نکرده باشم. کانال رو سابسکرایب کنین، به دوستان و آشنایتون بفرستین. کنفرانس برلین از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شده. روایت مقابلش هم باید گسترده پخش بشه. برسونین به همه اون کسایی که چیزی در مورد کنفرانس برلین شنیدند. و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.